در این قسمت ما قراره که با توسعه محصول ناب آشنا بشیم. ناب ترجمه‌ایه که برای کلمه لین استفاده شده. ما توی توسعه محصول ناب چیزی که داریم ازش صحبت میکنیم بیشتر شبیه یک فلسفه است. یک فلسفه برای تولید محصول که این فلسفه میتونه در همه تولیدات محصول استفاده بشه، در همه محصولات استفاده بشه، محصول فیزیکی، محصول نرم افزاری و هر چیز دیگری. شاید بهتر باشه با این مثال جلو بریم. شما فرض کنید که قراره که یک سرویس تحویل غذا به صورت تلفنی داشته باشید یا مثلا به صورت آنلاین داشته باشید. اگر قرار باشه که شما این رو پیاده سازی بکنید، احتمالاً به این فکر میکنید که یک نرم افزار باید داشته باشین، نسخه اندروید و iOS باید داشته باشه، بعد یک کال سنتری داشته باشید، بعد بتونید که جاهای طرف قرارداد داشته باشین که بتونن برای شما غذا رو آماده بکنن و باهاشون یک ارتباط سیستمی داشته باشید و این فیچرها و این ویژگی‌های محصول همینجوری زیاد و زیادتر میشه. اما یا واقعاً برای اینکه ما اون نیاز مشتری که مثلا سفارش تلفنی غذا هست رو جواب بدیم، این همه داستان لازمه؟ این فلسفه میاد به این اشاره میکنه، میگه اگر تو میخوای چنین چیزی رو راه اندازی بکنی، به من بگو بیسیک ترین چیزها و اون پایه‌ای ترین چیزهایی که لازم داری واسه این داستان چیه. شاید اگر شما یه خط تلفن داشته باشید که بتونید باهاش پیامک بگیرید و به مردم بگید که پیامک بدید به من و نوع غذاتون رو مثلا بر فرض توش بنویسید و از هر کدوم بگید چه تعدادی می‌خواید، ما اونها رو در حقیقت برای شما ارسال می‌کنیم که بلافاصله شما بعد وقتی پیامک رو دریافت کردین آدرس رو از طرف بپرسین یا تماس باش بگیرین، آدرس رو بگیرید، بعد بلافاصله با اون رستورانی که می‌خواید سفارش بدین تماس بگیرید، سفارش رو اعلام بکنید و این فرآیند به صورت کاملا دستی ببرید جلو. ببینید در مرحله اول شاید الان شما بگید که این که بی‌معنیه، ولی شما تو مرحله اول مگه چه تعداد مشتری رو قراره تارگت بکنید؟ شما اگر قراره این محصول رو عرضه بکنید، آیا اون همه هزینه و اینها رو اگه بخواید انجام بدید و محصولتون اگر نگیره چقدر متضرر خواهید شد؟ مسئله اینجاست که توی فلسفه لین شما دارید به این میپردازید که ما تولید محصول رو با بهینه ترین حالت ممکنه هزینه کرد داشته باشیم و بتونیم هزینه رو تا حد امکان پایین بیاریم بدون اینکه فانکشن اون محصول ما، اون فیچر ما از بین بره. یعنی ما داریم سعی میکنیم بدون اینکه خیلی عجیب و غریب و فضایی فکر بکنیم اون چیزی که واقعا نیاز رو مرتفع میکنه حتی شده به صورت دستی ارائه بدیم. من توصیه‌ام به شما اینه که کتاب لین استارتاپ رو حتما مطالعه بکنید و در مورد فلسفه لین با این داستان بیشتر آشنا بشید. در قدم بعدی ما قراره با متدولوژی چابک آشنا بشیم. متدولوژی چابک یا اجایل یک روشیه برای استفاده کردن از اون فلسفه لین توی کارهای خودمون. حالا توی تولید نرم افزار اینجا بیشتر مد نظره و نکته که وجود داره اینه که به نوعی به جنس مدیریت پروژه اشاره میکنه و داره میگه که این نوعی از مدیریت پروژه بر اساس اون فلسفه لین هست. ویژگی که توی اجایل ما داریم این هستش که قبلا هم اشاره شد به این لفظ، ایتراتیوه و کارها به صورت لوپ های انجام دادن یک کار، فیدبک گرفتن، بهبود و مجددا انجام دادنش داره اتفاق میفته. بر مبنای متدولوژی اجایل ما قدم‌های کوچیک و بازخورد گرفتن رو همیشه توی کارهامون خواهیم داشت. یعنی یک قدم کوچیک میریم جلو، تست میکنیم، ریسک پایین، ظرفیت بهینه، به خاطر اینکه اگه شما قرار باشه یک قدم فوق‌العاده بزرگ برداری احتمالاً زمان بر خواهی بود، خیلی نیروی زیادی لازم خواهی داشت و اینها رو ما داریم ایگنور میکنیم، ازشون میگذریم. قدم کوچیک اندازه ظرفیت تیم، بلافاصله بازخورد میگیریم و اصلاح میکنیم، بهبود میدیم و دوباره. و این به ما کمک میکنه که از منابعی که داریم به حالت بهینه با کمترین هزینه و با بیشترین راندمان استفاده بکنیم. دو تا فریم ورک رو ما اسمش رو احتمالاً زیاد خواهیم شنید و یکیش رو احتمالاً بیشتر از دومی. یکی اسکرامه، یکی کانبان یا بعضی‌ها بهش میگن کنبن. توی اسکرام ما چند تا اصطلاح داریم. یکیش بکلاگه که حالا این بکلاگ ما دو مدل بکلاگ داریم اصطلاحاً. یکی بکلاگ پروداکت، یکی بکلاگ اسپرینت. بکلاگ
میشه مجموعه اون کارها، ریکوست ها و فیچر هایی که ما قراره برای این محصول پیاده سازی بکنیم یا به نظرمون خوبه که پیاده سازی بکنیم. این میشه بکلاگ پروداکت ما، یک بکلاگ فوق العاده طولانی و بزرگ و عجیب و غریب که هر فیچری که به ذهنمون رسیده یا کسی به ما پیشنهاد داده یا ایده به ذهنمون رسیده که از سمت کاربر اومده، هر چیزی ما اونجا می‌نویسیم و به عنوان یک محلی واسه انباشت این ایده ها ازش داریم استفاده میکنیم. اسپرینت به یک بازه زمانی گفته میشه که ما قراره کارهای خودمون رو تو این بازه زمانی انجام بدیم. اغلب 2 هفته در نظر گرفته میشه، به خاطر اینکه ما توی 2 هفته احتمالاً میتونیم یک حجم خوبی از یک سری تاسک رو یا یک تاسک رو انجام بدیم و اصطلاحاً ریلیسش بکنیم، یعنی شروع بکنیم به بررسی کردن، پیاده سازی و ریلیز کردنش. ما توی بحث در حقیقت بکلاگ یه اصطلاح اسپرینت بکلاگ هم داریم، یعنی ما میایم از اون بکلاگ کلی خودمون، بکلاگ اصلی خودمون، یک سری تاسک رو برمی‌داریم و میگیم برای این اسپرینت که در پیش رو داریم که احتمالاً 2 هفته آینده است، با توجه به حجم کار و ظرفیت تیم خودمون انتخاب میکنیم، میگیم آقا 1 2 3 4 این تاسکا رو من برمی‌دارم واسه این اسپرینت میخوام کار بکنم روش. شما در اینجا یک سری اصطلاحات دیگه هم توی اسکرام خواهید شنید. بحث جلسات برنامه‌ریزی که واسه اسپرینت خواهید داشت، یعنی شما یه سری جلسات پلنینگ دارید و شروع میکنید در مورد اسپرینت پلن کردن، با هم تیمیاتون صحبت میکنید، میگید که ما قراره این تاسکا رو انتخاب بکنیم، بنا به این دلایل فکر میکنیم که این تاسکای مهمی ان، تاثیر دارن روی محصول خودمون. و بعد از انتخاب اون تاسکا اونا روی تیکتاتون میزنید، روی احتمالاً این سری کاغذهای چسبی که استیکی نوتایی که در حقیقت احتمالاً میبینید این برام روی بورد اینها رو میچسبونن، میگن که خب اینا رو ما باید انجام بدیم. اول در حقیقت اسپرینت شما میای اون بکلاگ اسپرینت رو پر میکنی و بعد از اون شروع میکنی جلساتی رو داری که اصطلاحاً به صورت سرپایی یا استندآپ میتینگ رو انجام خواهی داد، که وقتی اسپرینت آغاز میشه از همون روز اول شما شروع میکنی جلسه گذاشتن، میای تو اون جلسه شروع میکنی صحبت کردن، من میخوام امروز این کارو بکنم، من دیروز فلان کارو کردم، دیروز میخواستم فلان کارو بکنم نشد، به نظرم مشکل اینجا بود، اگر تو میتونی کمکم کن که مثلا این قضیه رو هندل بکنم، احتمالاً در ادامه امروز وقتی دارم روی این کار میکنم تموم بشه میرم روی فلان کار انجام میدم و به هم دیگه آپدیت میدیم توی جلسه. این جلسه احتمالاً صبح برگزار میشه، هولوش مثلا ساعت 9 و 10 بچه‌ها که میان سر کار و شروع میکنن با هم دیگه آپدیت دادن و 1 ربع هم بیشتر طول نمیکشه، چون قرار نیست شما خیلی سر پا منتظر بمونید. ماکسیمم این جلسات 1 ربع هست، حالا بسته به حجم اون مواردی که قرار مطرح بشه یا تعداد نفرات تیم، که باز هم در حقیقت شما وقتی میخواین تو این تیم ها کار بکنید و اصطلاحاً اجایل باشید، باید بتونید که نفرات متناسبی رو توی تیم داشته باشین. یک اصطلاحی هست میگن که شما با 1 پیتزا باید بتونید اعضای تیمتون رو سیر بکنید، به خاطر اینکه نهایتا تعداد قطعات یک پیتزا شاید مثلا 8 دونه باشه و شما ماکسیمم تعداد افرادی که تو تیم دارید باید 8 نفر بیشتر نباشه و من بیشتر از اون دیگه اجایل بودن شما رو احتمالاً کاهش خواهد داد. یک چیز دیگری که در حقیقت وجود داره بحث جلسات بازنگری هست. جلسات بازنگری یا رترو جلساتی هستش که شما در پایان اسپرینت بعد از این کارها رو تحویل دادید میشینید با همدیگه صحبت میکنید و مشکلاتتون رو با همدیگه مطرح میکنید و به همدیگه میگید که اگر مسیر چجوری باشه بهتره، من چجوری راحتم، چی منو اذیت کرده، چه چیزی بهتره اینطوری باشه، چه چیزی خوب اتفاق افتاد، من خیلی راضیم از اینکه اتفاق افتاد، اینجوری که با فلان واحد هماهنگ شدیم، همکاری کردیم، خیلی بهینه بود. و اینجا شروع میکنید صحبت کردن، هم فکری کردن و راهکار دادن واسه اسپرینت بعدی. همینطور که مشاهده میکنید این رویکرد ایتراتیو توی همه این داستان برقراره، یعنی شما همیشه یه مدل دارید کار میکنید و بعدش میاد نتیجه گیری میکنید که آقا کجاش بد بود، بازخورد میدید و حالا شروع میکنید ایمپروو کردن. یه نکته‌ای که در مورد بحث اسکرام باید مطرح بکنیم اینه که ما یک جدولی رو احتمالاً شما زیاد خواهید دید که در داخل اون جدول شما 3 ستون خواهید دید. حالا به طور کلی ممکنه این ستون‌ها بیشتر بشن به خاطر اینکه تو هر مرحله یک حالا استاتوس جدید، یک وضعیت جدید هم ممکنه اضافه بشه، بنا به اینکه حالا اون تیم صلاح دیده این کارو بکنه. ولی به طور کلی این 3 ستون رو حتما خواهید دید که بکلاگ شما خواهد بود اسپرینت بکلاگ
و بعد این پروگرس و بعد دان، یعنی یک چیزی که شما بعد روش کاری انجام بدید، دارید روش کاری انجام میدید و بعدن که دان میشه میذارید تو قسمت دان و انجام شده. و تاسک هم از سمت چپ شروع میکنه در این جدول حرکت کردن تا اینکه برسه به سمت راست. اگر قرار باشه شما از این مدل استفاده بکنید، ابزار مناسبی که برای این وجود داره و برای کارهایی که حالا ممکنه این مقدار آماتوری باشن یا تعداد نفراتی که دارن توی این پروژه کار میکنن کمتر باشه، میتونه از ترلو استفاده بکنید. ترلو ابزار فوق العاده مناسبی واسه ویژوال کردن و بصری کردن این اتفاقات. شما میتونید یک سری بورد رو تشکیل بدید، روی اون بوردها ستون‌های مختلفی رو ایجاد بکنید و کارت‌ها رو روش تسک‌ها رو یادداشت بکنید و شروع کنید جابجا کردن بین ستون‌های مختلف. این خیلی ابزار مناسبی است واسه اینکه شما بتونید کارهاتون رو نظم بدین و با اعضای تیم شیر بکنید.